آدم‌ها برای پول درآوردن یا راهی خواهند یافت یا کلاهی برخواهند داشت، مثل آقای چارلز پانزی، پدرجد کلاهبردارهای امروزی. افتخار میزبانی تولد استاد تمام دزدی‌های شیک و مجلسی در سال 1882 نصیب کشور ایتالیا شد، اما فقط تولد. پانزی بعدها و در زمان پس از جنگ دوم جهانی که اقتصاد دنیا قاراش میش بود، ایتالیا را به مقصد آمریکا به درودی با بدان بنشسته گفت. این انسان شریف و پاک همه داراییش را به دوستانش بخشید. دوستان قمارباز در طول سفر برنده و البته بی‌اعصاب. پانزی دست در جیبی که فقط $2.5 پول در آن پیدا میشد به بوستون سلام کرد. تنهایی غربتگونه آمریکا و لحظاتی تفکر عمیق در گذشته مزخرفی که داشته باعث شد تا دلش به استخدام در بانک خصوصی تقریبا رضا بشه که خب بعد از اولین فرصت جعل امضا کاملا رضا شد و پس از نقل مکان به هلفدونی کاملا نارضا. از زندان که آزاد شد، در حالی که سیگار بهمن کوتاه میکشید و به افق خیره شده بود، با خودش گفت چارلز، وقتشه که واقعا یه آدم دیگه بشی. دیگه فقط کار کار کار. البته چون اون موقع کلاهبردارهای محترم هنوز آپشن‌هایی مثل جراحی پلاستیک و هوش مصنوعی را در اختیار نداشتن و سخت کار میکردن تا پول در بیارن، چارلز هم با همون چهره قبلی به فعالیت‌های شرافتمندانش ادامه داد و به سمت تمبرهای پستی رفت. درک این روش پول در آوردن و کلاهبرداری چارلز برای ما ایرانی‌ها خیلی ساده است. تورم زیاد و اختلاف قیمت ارز به عنوان عواملی که کاملا معرف حضورتون هستن باعث شده بودن تمبرهای پستی بین‌المللی توی اروپا ارزون و توی آمریکا خیلی گرون باشن. بله، دلالی تمبر از اروپا به آمریکا شد آخرین شغل آبرومند پانزی که باهاش نون حلال سر سفره زن و بچهش میبرد و چون اون موقع پیتزا و ساندویچ نبود با هم آبگوشت و پیاز میخوردن، تا اینکه چارلز هوس شیشلیک کرد. هر شب موقع کوبیدن آبگوشت با خودش فکر میکرد چطوری پولشو زیادتر کنه. گول خوردن چند تا سرمایه گذار با وعده های سود 50 تا 100% پانزی دلالی کاذب تمبر را رونق داد. اما در واقع چون هیچ تولیدی انجام نمیشد و سود واقعی به دست نمی اومد، تجارت پانزی شبیه یک گلوله برفی بزرگ توی سرازیری شده بود، غیر قابل توقف و هر لحظه بزرگتر و خطرناکتر. یه چیز شبیه کلاهبرداری های هرمی مثل گولد کوست که اونم اندازش به برکت مدل های مختلفش تو ایران کاملا حس شده است. اوضاع خوب بود تا اینکه سرک کشیدن‌های زیادی یه روزنامه توی کوی دلالان به خصوص پانزی همه چیزو به هم کرد. اونا با یه حساب کتاب سر که چه عرض کنم تا انگشتی ثابت کردن که ای داد بیداد، اگه کل تمبرهای پستی دنیا رو هم جمع کنیم به اندازه پولی که پانزی از مردم گرفته نیست. پس بنابراین پول این بیچاره ها دود هوا شده. همونجا بود که نهادهای امنیتی وارد کار شدن و مأموران زحمتکش نیروی انتظامی آمریکا وارد عمل شدن و چارلز را که حالا سیگار برگ کوبایی میکشید و کاپشن پوست کروکودیل میپوشید با احترام تمام برای خوردن آبخنک راهی زندان کردن. مالباخته ها برای زنده کردن پولشون به شرکت هجوم بردن، اما همونطور که کاملا مشخصه پولها صرف زندگی لاکچری پانزی و دادن سود قبلی ها شده بود. پانزی اواخر سال 1919 کلاهبرداری رو شروع کرد و نیمه سال 1920 دستگیر شد، اما توی همین چند ماه مبلغی نزدیک به $20 میلیون و به حساب امروز حدود $300 میلیون به مردم ضرر زد و یک تنه باعث ورشکسته شدن 6 تا بانک آمریکایی شد. چارلز 14 سال توی زندان‌های آمریکا موند و بعد در میان استقبال گرم هموطنانش به ایتالیا دیپورت شد تا از هنر و خلاقیتش برای پیشرفت کشور خودش استفاده کنه و مردم خودش رو به خاک سیاه بنشونه. اما اون این دفعه دیگه
خسته و به شدت تحت نظر بود. برای همین 15 سال توی فلاکت زندگی کرد و توی بدبختی مرد.